بچه‌ها قهوه ترک به من دادین، من می‌خواستم اسپرسو بزنم. اگه تو هم هنوز فرق بین قهوه ترک و اسپرسو رو نمیدونی قهوه فرانسه بهتره یا برزیل، پس این ویدیو رو از دست نده تا بتونی مثل حرفه‌ای‌ها قهوه انتخاب کنی. من شاهین جهرومی هستم، به سرزمین قهوه خوش اومدید. حتما برای شما هم پیش اومده که رفتین قهوه فروشی و انقدر با مدل‌های عجیب و اسمای پیچیده مواجه شدین که حسابی گیج شدین. راستشو بخواین من خودم اون زمانی که خیلی چیزی از قهوه نمیدونستم مثل شما بودم. همین جوری برای خودم یه چیزی انتخاب میکردم که حتی شاید باور نکنید نمیدونستم اصلا چی هست. ولی امروز میخوام یک بار برای همیشه این مشکل رو با هم حل کنیم. در قدم اول اجازه بدید این میوه جادویی رو بهتون معرفی کنم. قهوه در واقع هسته میوه یک گیاه گرمسیریه که در حوالی خط استوا رشد میکنه. مثل تمام گیاهان که نژادهای مختلفی دارن، گیاه قهوه بالغ بر 120 نژاد مختلف داره. درست مثل خانواده مرکبات که نژادهایی از جمله پرتقال و نارنگی و لیمو و غیره داره، خانواده قهوه هم به همین شکله. اما نژادهای قهوه بحث مفصلیه که در یک ویدیوی مجزا باید راجع بهش صحبت کنیم. در این ویدیو همینقدر بدونید که ما با 2 نژاد از قهوه بیشتر سر و کار نداریم. اونم احتمالاً اسماشو زیاد شنیدید، عربیکا و روبوستا. فقط هم کافیه این نکته رو بدونید که هر قهوه‌ای که شما می‌خرید یا عربیکاست یا روبوستا یا ترکیبی از این دوتا. پس اگه همش همین دوتاست، پس ترک و فرانسه و برزیل و اسپرسو و دیکف و اینا دیگه چی هم؟ فارغ از این که چه نژاد قهوه‌ای انتخاب میکنید، باید ببینید که میخواید قهوه‌تون رو به چه روشی دم کنید. هر روش دم‌آوری نیازمند ابزارهای مختص به خود و درجه آسیاب خاص اون روشه. پس اصطلاحاتی مثل ترک و فرانسه و اسپرسو نوع قهوه نیستن، بلکه روش‌های دم‌آوری قهوه. اگر آقای قهوه فروش ازتون میپرسه که قهوه ترک میخواید یا اسپرسو، برای اینه که میخواد بدونه قهوه‌تون رو با چه درجه آسیاب کنه. خب این روش‌های دم‌آوری قهوه چه تفاوت‌هایی با هم دارن؟ قهوه ترک همون چیزیه که باش فال میگیرید و احتمالاً همتون از بچگی خاطرات زیادی ازش دارید. این نوع قهوه در وسیله‌ای به نام جزوه یا همون قهوه جوش ترک دم‌آوری میشه و تنها روش دم کردن قهوه هم هست که تفاله قهوه ازش جدا نمیشه و در فنجون شما باقی میمونه. برای همین هم هست که امکان فال گرفتن رو براتون فراهم کرده. اصالت این روش دم‌آوری به دوران عثمانی برمیگرده و برای همین هم بهش قهوه ترک میگیم. درجه آسیابی که برای قهوه ترک مورد نیازه بسیار آسیاب ریزیه. در واقع اگر آسیاب قهوه ترک رو لمس کنید، یک درجه‌ای به نرمی آرد داره. برای همین هم هست که آسیاب کردن قهوه ترک نیاز به تجهیزات خاص داره و حتی اگر شما کافی لاور هستید و در خونتون یا در کافتون آسیاب‌های تخصصی قهوه دارید، بازم احتمالاً نیاز تا قهوه ترکتون رو آسیاب شده از بیرون تهیه کنید. یک کمی درشتر از قهوه ترک اسپرسو رو داریم. حالا اسپرسو چیه؟ قهوه‌ایه که در مدت زمان کوتاه با عبور آب داغ از یه بستر متراکم از قهوه حاصل میشه و همون قهوه غلیظ کرماداریه که همتون میشناسینش و احتمالاً دوستش دارید. برای دم کردن قهوه به روش اسپرسو نیاز به یک اسپرسو ماشین یا دستگاه اسپرسو ساز دارید که این دستگاه‌ها از مدل‌های خونگی، نیمه صنعتی و صنعتی در بازار وجود دارن. پیشنهاد من به شما اینه که اگر میخواید از قهوه‌تون لذت وافی ببرید و مثل حرفه‌ای یا قهوه دم کنید، یک آسیاب مخصوص اسپرسو کنار دستگاهتون داشته باشید تا بتونید تازه و خیلی حرفه‌ای قهوه اسپرسو برای خودتون آساره گیری کنید. کمی درشتر از اسپرسو موکاپات رو داریم. همون وسیله بامزه روگازی دوست داشتنی که فکر کنم تقریبا همتون یه دونه از اینا تو خونه دارید. بنا به دلایلی من خیلی کیفیت دم‌آوری با موکاپات رو تایید نمی کنم، اما در هر حال یک روش کلاسیک پرطرفدار و
محبوبی برای داشتن یک قهوه تقریباً مشابه به اسپرسوه. اما به علت مکانیزم متفاوت، فشار کمتر و زمان دماوری طولانی تر، درجه آسیابی که برای مکافات نیاز داریم کمی درشتر از اسپرسو. و اما برسیم به قهوه فرانسه که خودش بسیار قهوه جنجالیه، چرا که هیچ جای دنیا ما قهوه‌ای به اسم قهوه فرانسه نداریم و فقط تو ایرانه که این اصطلاحو میشنوید. و تازه جالبه که تو ایران هم قهوه فرانسه به روش‌های دماوری متفاوتی اطلاق میشه. یکی از اونها قهوه‌ایه که ما بهش میگیم بچ برو، فیلتر کافی یا همون رگولر کافی یا همون دستگاه‌های برقی که احتمالاً دیدید داخلش فیلتر کاغذی یا فیلتر فلزی نصب میشه. اما به جز این به قهوه دم شده با فرنچ پرس هم قهوه فرانسه میگیم. فرنچ پرس همون چیزیه که احتمالاً دیدید توی کافه ها خیلی رایجه که چای و دمنوش توش دم میکنن، اما در واقع یک روش بسیار خلاقانه، جذاب و کم هزینه برای دم کردن قهوه است. حالا حتی به جز اینها من یادمه که باریستاها در قدیم می اومدن قهوه با آسیاب فرانسه رو تو دستگاه اسپرسو هم گساره‌گیری میکردن و به اونم میگفتن قهوه فرانسه دستگاهی، که این یکی دیگه خدا رو شکر منسوخ شده. برای قهوه فرانسه شما نیاز به درجه آسیاب درشتری دارید، کمی درشتر از چیزی که برای موکاپات استفاده میشه. خب همه اینا رو گفتیم، حالا قهوه دیکف چیه؟ دیکف در واقع نوع خاصی از قهوه نیست، بلکه همین قهوه‌ای که راجبش صحبت کردیم، فقط طی فرایندهایی میان کافئینش رو قبل از رست ازش جدا میکنن تا برای کسانی که به کافئین حساسیت دارن یا کسایی که طعم قهوه رو دوست دارن ولی مشکل خواب یا تپش قلب دارن مناسب بشه. در واقع قهوه دیکف مخفف کلمه دیکافینیتد یا همون کافئین زدایی شده است و این نوع قهوه رو به هر روش دماوری که دوست داشته باشید میتونید دم کنید. آقا تموم شد؟ دیگه حرفه‌ای شدین؟ نه، عجله نکنید. دنیای قهوه گسترده تر از این حرف هست. هنوز چیزایی مثل این که 70 چیه، کلمبیا چیه، برزیل چیه، 60 چیه، لایت چیه، دارک چیه، اینا مونده. ولی برای اینکه حجم مطالب تو این ویدیو خیلی زیاد نشه و خستتون نکنم، این مسائل رو میذاریم برای پارت 2 ویدیوی نکات خرید قهوه. و همینطور که همیشه میگم، اگر عشق به قهوه نبود ما الان اینجا نبودیم. مواظب خودتون باشید، مواظب همدیگه باشید و با عشق زندگی کنید.